آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फ़ारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फ़ारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। टाइम कितना हो रहा है؟ به فارسی بپرس ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ ساعت یک است. ساعت یک است. अगर ये बड़ी सुई जो है मिनट वाली वो मेरी पौने एक हो तो उसको क्या कहेंगे फिर? ساعت یک رو به یک است یا 15 دقیقه مانده به یک است. ساعت یک رو به یک است یا 15 دقیقه مانده به یک است. صحیح. और अगर 1:15 हो यानी 1:15 हो तब क्या कहेंगे? ساعت 1:15 است یا ساعت 1:15 دقیقه است. ساعت 1:15 است یا ساعت 1:15 دقیقه است. صحیح. और अगर 1:30 बज जाए तब क्या कहेंगे? ساعت 1:30 است. ساعت 1:30 است یا ساعت 1:30 دقیقه است. 1:30 यानी 1:30 बज गए. हाँ सही. अच्छा सुनो, देखो अगर हम 60 मिनट को 4 हिस्सों में तकसीम करें तो हर एक हिस्से को एक रोब कहते हैं, और अगर उसे मतलब 2 हिस्सों में तकसीम करें तो हर एक हिस्से को नीम कहते हैं, यानी आधा घंटा. जी. यानी हर 60 मिनट में हर 15 मिनट को रुब कहेंगे. हाँ सही है. और हर 30 मिनट को नीम सात नीम कहेंगे. नीम कहेंगे. हाँ चलिए, नीम सात भी वैसे सही है. नीम कहेंगे. जैसे ساعت 3:30 است، ساعت 4:30 است، یا ساعت 5:15 است، یا ساعت 1 مانده به 6 است. 1 مانده به 6 यानी 5:45. हाँ सही. यानी 6 बजने में 15 मिनट बाकी है. हाँ सही. ساعت 1 است. ساعت 1 به 1 است. सही है. या 15 دقیقه مانده به 1 است. ساعت 1:15 است. सही है. ساعت 1:15 دقیقه است. یا ساعت 1:30 است. सही. خیلی خیلی ممنون. خواهش میکنم. चला जाए यार. चलिए. ساعت 12 ظهر است. ساعت 1 بعد از ظهر است. ساعت 2 بعد از ظهر است. ساعت 3 بعد از ظهر است.
ساعت 4 عصر است. ساعت 5 عصر است. ساعت 6 عصر است. ساعت 7 عصر است. ساعت 8 شب است. ساعت 9 شب است. ساعت 10 شب است. ساعت 11 شب است. ساعت 12 نیمه شب است. ساعت 12:05 است. ساعت 12:10 است. ساعت 12:15 یا 12:15 است. ساعت 12:20 است. ساعت 12:25 است. ساعت 12:30 یا 12:30 است. ساعت 12:35 است. ساعت 12:40 یا 20 دقیقه مانده به 1 است. ساعت 12:45 یا 1 ربع مانده به 1 است. ساعت 12:50 یا 10 دقیقه مانده به 1 است. ساعت 12:55 یا 5 دقیقه مانده به 1 است. آفرین. اصلا فکر نمی‌کردم برج میلاد رو به این خوبی معرفی کنه. واقعا عالیه. تصاویر خیلی قشنگی گرفتیم. ये कह रहे हैं कि आपने टावर की बहुत अच्छी तस्वीरें ली है और टावर को बहुत अच्छी तरह से पहचानवाया है. خیلی ممنون. ببینم خسته که نیستی؟ نه ما خسته نیستیم. چطور؟ من یه پیشنهاد دارم. اگر خسته نیستیم میخواین همه با هم باشیم بریم کوه، شام هم همونجا بخوریم. 2-3 ساعت هنوز وقت داریم، هوا روشنه. بریم؟ ये पहाड़ पर चलने को कह रहे हैं. بله چرا که نه؟ پس بریم. اینجا هم کلبه آموزشه. یعنی تعلیجی کبری. چه خوب راه افتاده. تعلیم چی؟ تعلیم کی جھوپڑی. تعلیم کی جبری. آفرین. تن من مباد بدین بوم و بر زنده یک تن مباد. دلا غافل ز سبحانی چه حاصل، مطیع نفس شیطانی چه حاصل. احسن. موفقیت یه خانواده در 2 کلمه خلاصه میشه: محبت و گذشت. فریدون بزرگ شد تا اینکه روزی پدر فریدون که آبتیم نام داشت و از دست ظلم و ستم ضحاک خسته شد. میشه با گلای رز، مریم و داوودی ترکیبای خیلی زیبایی رو به وجود آورد. بفرمایید. آخی. خب
شما کیک شکلاتی میخورین یا از این یکی؟ من از اون یکی. از این یکی؟ بفرمایید. مرسی. من کیک شکلاتی لطفا. خب امروز آموزش زبان فارسی هم داریم؟ بله، آموزش زبان فارسی. ضمایر شخصی. درسته، آموزش ضمایر شخصی. مثل من، تو، او، ما، شما، ایشان. پس من، تو، او، ما، شما، ایشان. ذاتی ضمایر. मैं, तुम, वो. من, تو, او. हम, आप, वो लोग. ما, شما, ایشان یا آنها. من، تو، او، ما، شما، ایشان یا آنها. वही है من تو او ما شما ایشان یا آنها. من مهشید هستم. تو سمیرا هستی. مثلا او افشین است. ما اینجا هستیم. شما آنجا هستید. ایشان یا آنها آنجا هستند. من خانه‌دار هستم. تو دانشجو هستی. او کارگردان است. ما معلم هستیم. شما خلبان هستید. ایشان پزشک هستند. مثلا من کارگردان هستم. تو مهندس هستم. او خلبان هستم. غلطه. 1 منوت. من، تو، او. ما، شما، ایشان. من سمیرا هستم. تو دانش هستی. او محسن است. آنها آنجا هستند. شما اینجا هستید. من هستم. من سمیرا هستم. تو دانش هستی. تو هستی. او محسن است. او است. ما اینجا هستیم. ما هستیم. شما معلم هستید. شما هستید. آنها آنجا هستند. آنها هستند. مثلا من دانش هستم. تو سمیرا هستی. او محسن است. ما اینجا هستیم. آنها اینجا هستند. آنها هستند. او است. شما هستید. هستیم. هستید. هستند. فعل کی جمع है. ما هستیم. شما هستید. آنها هستند. بله. ایشان یا آنها خلبان هستند. باریکلا، آفرین. آفرین بابا. نمره شما 20. خیلی خوبه. من، تو، او، ما، شما، ایشان یا آنها. من مهشید هستم. تو سمیرا هستی. او
افشین است. ما اینجا هستیم. شما آنجا هستید. آنها آنجا هستند.